سلام دوستای گلم، امیدوارم که مثل همیشه عالی باشید. امشب اومدم ویلاژ توریست، مجتمع تفریحی توریستی که در یکی از بهترین ییلاقات مشهد یعنی جاده طرقبه نبش امام رضای 8 واقع شده. مجتمع ویلاژ توریست با توجه به موقعیت مکانی خوبی که داره و پارکینگ بزرگ و رایگانی که داره همیشه مورد استقبال افراد بومی و مسافرین و توریست ها قرار گرفته. این مجتمع 260 واحد تجاری داره و در قسمت های تفریحیش میتونیم به سینما شهر بازی به وسعت 5000 متر، رستوران سرباز در پشت بام این مجتمع به مساحت 2000 متر همراه با موزیک زنده، نمایشگاه دائمی صوت و تصویر و لوازم خانگی اشاره کنیم. خب بریم با هم در مجتمع قدمی بزنیم و از واحدهای تجاری و تفریحی زیبا و جذاب این مجتمع دیدن کنیم.
خب من سعی کردم در ویدیویی کوتاه و مفید مجتمع تفریحی توریستی ویلاژ توریست که طرفداران بسیاری داره رو براتون به تصویر بکشم. لطفاً نظرات خودتون رو برام کامنت کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد با لایک کردن از من حمایت کنید. موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.